open train, come and join us, come and join in our quiz. For you need him, he's the way, polite for you and me. همه قطرات یک بحریم، همه برگ یک شاخساریم. با ما بیا برای جستجوی یگانگی، این از روشی برای زندگی من. مخلوق خداوندم برایم مهم نیست که پوستم چه رنگ است، از چه قبیله‌ای، چه دیانتی و یا چه طبقه اجتماعی هستم. میدانم دارای یک سری حقوق اولیه انسانی هستم، مثل محبت، تعلیم و تربیت، بازی و غذای کافی. متاسفانه در این دنیا همه چیز کامل نیست و خیلی از بچه ها از حقوق اصلی بشری برخوردار نیستند. اما خوشبختانه افرادی هستند که همدردی و کمک میکنند. امروز انسان کسی است که به خدمت من علل ارض قیام نماید. On the streets when we were playing, یکی از همسایگان من می دید که روزها بعد از مدرسه در کوچه بازی می کنیم. دعوتمان کرد تا به کلاس های اطفال برویم. حالا در این کلاس ها کمی آواز می خوانیم، چیزی می خوریم، راجع به وحدت، محبت، عدالت و خدمت به هم نوع صحبت می کنیم. همچنین نقاشی می‌کنیم و لغت‌های جدیدی یاد می‌گیریم. این کلاس‌ها برای بچه‌ها و نوجوانان در سراسر دنیا و حتی در ایران برگزار می‌شود. در این کلاس‌ها خواندن و نوشتن، اخلاق خوب، کارهای هنری و بازی‌های مختلف یاد می‌گیریم. در سال 2005 یک عده در شیراز تصمیم گرفتند که بچه های بی‌بضاعت را در محله های فقیرنشین شهر کمک کنند. آنها به یکی از مراجع دولتی شهر رجوع کرده و اجازه دریافت کردند که این کار را شروع و ادامه دهند. معمولاً هر دولتی از این همت رایگان برای بهبودی جامعه خود استقبال میکنه. اکثریت بهائیان آن گروه بالاخره آزاد شدند، ولی به شرط اینکه به کلاس‌های دروس اسلامی بروند که به وسیله ارگان ارشاد اسلامی کشور تشکیل می‌شود. با وجود اینکه آن پروژه خدماتی در شیراز قطع شد،
سه نفر از آن 53 نفر اصلی دوباره در نوامبر 2007 دستگیر و به اتهام تبلیغات بر ضد رژیم محکوم به 4 سال حبس گردیدند. بنابر قضاوت دادگاه اعمال آنان نوعی جرم است که امنیت ملی را به خطر می اندازد. زیرا در ایران صحبت کردن و تبلیغ دیانت بهایی عملی ضد رژیم محسوب می شود و به گفته دادگاه این جرم با استفاده از کتابی به نام نصائم تایید صورت گرفته است. همینطور که روی تخته سنگ دراز کشیده است، به یاد آن روز در درمانگاه می افتد. با خودش فکر می کند کار مفید چقدر خوب بود. درخت باید ثمری داشته باشد. چگونه مطمئن شوم که درخت زندگیم میوه های خوبی به بار می آورد؟ این کتاب در کشور زامبیا نوشته شده است و با وجود اینکه از تعلیمات دیانت بهائی الهام گرفته، ولی به هیچ وجه در آن هیچ گونه اشاره‌ای به دیانت بهایی و یا ادیان دیگر نمی شود. این کتاب برای ایجاد مهارت در روحانی و فعالیت‌های اجتماعی نوجوانان و دروس اخلاقی است و به طور جامع برای تعلیم بچه‌ها و نوجوانان از هر دیانت یا عقیده‌ای در هر اجتماعی است. حتی اگر فرزند این سه جوان تعلیمات دیانت بهایی را هم با چند نفر در میان گذارده بودند، این کار از لحاظ قوانین بین المللی کاملا آزاد است. ولی این جوانان دیانت خود را تبلیغ نمی کردند. اینها فقط و فقط یک پروژه رفاه اجتماعی برای خدمت به هم نوعان بی‌بضاعت‌تر خود با چند نفر دوستان مسلمانشان انجام می دادن. من یک جوان بهایی در ایران هستم. صدای حاله، رها و ساسان را از پشت میله های زندان نمی توان به آسانی شنید. بنابراین من از زبان آنان می گویم. وقتی می گویم من به خدمت به بشر عقیده دارم. من عقیده دارم که عشق به وطن و خدمت به کشور باعث افتخاری به خصوص است. مرا زندانی کنید، ولی نمی توانید عشق مرا خاموش کنید. This little light of mine, I'm gonna let it shine.